سلام بچه‌ها، چطورین؟ سلام به شما از من سرماخورده وسط تابستون. اصلا باورتون میشه انقدر دماغ نمیدونم، خیلی بد سرماخوردم. خب یه آپدیت بدم بهتون. من بعد از اینکه استفاده دادم الان با یه فاصله نسبتا کوتاه به کمک همکارم یه جای دیگر رو پیدا کردم. اومدم الان که از صبح اومدم از ساعت 7:30 اونجا بودم. الان 4 گذشته. خب حالا تا یاد بگیرم و کارا بیاد دستم باید اینطوری طولانی وایسم. البته دیگه حالت عادی هم فکرم اینطوریه. آقا خیلی سخت بود واقعا. در قبال پولی که میدن زحمت چند برابر ازت میکشن دیگه. حالا باز چی بگم، حالا خیلی قرقر نکنم. خلاصه صبح پا شدم رفتم. این مدت که تو خونه بودم خوابم به هم ریخته بود دیگه، داشت خیلی به هم میریخت. یعنی اوایل مثلا یکی شب میخوابیدم، بعد شد 2، بعد رفت سمت 3، داشت هی میرفت اینورتر. منم ذاتاً آدم شب زنده داریم. خلاصه گفتم این قضیه شاید خوب بشه، خوابم دوباره تنظیم شه. ولی اینجا اینطوری نیست که همیشه صبح باشی، اینطوری که شیفت چرخشه. یه سری روزا بعد از ظهر باید بیای. نه حالا من دوست داشتم فقط صبح بیام سر کار، ولی خب دیگه سخته توی آزمایشگاهی همچین چیزی. خلاصه دیگه اومدم، بعد کلی چیز یاد بگیرم. سوپروایزر اونجا خیلی قفلیه، یعنی اینطوریه که حواسش خوبه ها. خب حساس کوچکتر این چیزا رو هم نسبت بهش واکنش نشون میده. خلاص من از صبح با این حال و روزم اونجا بودم، هیچی نخوردم، حتی یه لیمه آبم نخوردم. دارم میمیرم. برم خونه یه تیکه غذا بخورم. میخواستم برم باشگاه ولی با این اوصاف اینطوری گلوم چرک کرده اینا، فکر کنم رفتنم درست نباشه. میرم هم ممکنه بقیه رو مریض کنم، هم خودم حالم بدتر شد. چون دیشب حالم یه خورده بهتر شده بود ولی الان دوباره به هم ریختم. اصلا این قسمت داغونه، اینجا پر چرکه، پره، دارم میمیرم. خلاصه بریم خونه. امیدوارم این محیط کار جدید خوب باشه، چون دیگه انقدر که قرقر کردم همتون میدونین که دفعه پیش دهنم سرویس شد تو محیط کار قبلی. کاش که اینجا جای بهتری باشه. فقط یه چیزی که متوجه شدم اینه که خیلی چیزی بهت یاد نمیدن و خودت طبق معمول دیگه خودت یاد بگیری. فقط ازت اطلاعات میخوان، اینطوری که اینو بلدی، اینو بگو ببینم چیه فلان، در که خب بهت یاد ندن. خودم باید زور بزنم دیگه. چی فعلا همین بریم خونه چیز بخوریم تا من نمردم. چی بعدن باز باهاتون حرف بزنم. فعلا سلام بچه‌ها، چطورین؟ امروز روز دوم کارآموزیم بود. رفتم قبل 6:30 صبح اونجا باشم دیگه. واقعا کم خوابیده بودم، فکر کنم فقط 3-4 ساعت، نه 4 ساعت هم نشد، 3 ساعت خورده خوابیدم. خلاصه پا شدم رفتم. بعد میگم اونجا هم شرایطش اینطوریه که این جای جدید مثلا خودت باید یاد بگیری، چون سرشون شلوغ‌تره نسبت به اون جای قبلی که بودم دیگه. بیشتر دغدغه اینو دارن که کار خودشونو راه بندازن. خلاصه کلی کار میکنم دیگه، میدونم این ور اون ور، فقط دستخواه نمیشینم، نمونه میگیرم فلان و این داستانا. خلاصه نکته من ساعت 6:30 رفتم. بعد گفته بودن که شیفتای کاری اینجا 7.5 ساعت است. خب بعد ساعت 2 شد، من میخواستم برم. گفتم که از یکی از بچه‌ها پرسیدم من باید اجازه بگیرم، گفت آره. بعد زنگ زدم از خانم دکتر اجازه بگیرم، گفتم اینطوری من میتونم برم. برگشت گفت چرا؟ گفتم خب من ساعت 6:30 اومدم دیگه، شیفتم تموم شده. گفت ببین شما الان نیروی کار اونجا نیستی، واسه همین اگر که بخوای یاد بگیری باید بیشتر بمونی دیگه فلان. گفتم خب من کلاس دارم. چه کلاسی؟ گفتم مثلا زبان و اینا. این خیلی حس مزخرفیه که اولین بارم نیست این تجربه دارم. بقیه اینطوریه که انگار براشون کار میکنی مثلا صاحبتن، یعنی چی میخوری چی میپوشی اینطوریه. خب
دفعه قبلا هم اینطوری میشد مثلا چه کلاسی واسه چی میری فلان. من موقع که اینجا رفتم واسه مصاحبه بهشون گفتم من برام مهمه مثلا به کارهای شخصیم برسم. هم به همسرشون گفتم هم به خود خانم دکتر گفتم برام مهمه اونا. گفتن اوکیه، فقط این که اولویتت باید کارت باشه دیگه. گفتم باشه. خب اولویت هم هست دیگه، من ساعت کاریم پر شد، الان شیفتو دارم تحویل میدم، چه احتیاجی هست. خودشم میگم اینطوری هم نیست بقیه همش بگم دارم به اطلاعات میدن که من اونجا بمونم. بعد خودم یاد بگیرم خب برام خسته شدم مثلا استراحت کنم، بعد کلاس دارم، بعد تمرینای اونو انجام بدم. مجبورم کرد بهش توضیح بدم. بعد برگشت گفت آره ببین شما نیروی اونجا نیستی دیگه، واسه اینکه یاد بگیری باید بیشتر بمونی. درسته اول به من گفتی ولی اولویتت باید کارت باشه و فلان. خلاصه یه تهدید ریزی کرد. بعد گفت باشه الان میتونی بری اگه میخوای. این مدلایی که مثلا یه کار میکنن که مثلا برگرد بگی که نه پس میمونم. منم اومدم موقعش ولی ناراحت شدم. یکی از بچه‌ها گفت چی شد؟ گفتم اینطوری. گفت من یه مدت طولانی قبل از که بیام اینجا 7 سال گفت اگه اشتباه نکنم خوشنویسی میرفتم، انصافا هم خطش خفنه اینطوری نه از طریق نامه نویسه. گفت اومدم اینجا مثلا کلاس داشتم میگفتم. گفت خانم دکتر ناراحت شد. گفت ناراحت شد. گفت مجبور میشی به مرور یه سری کاراتو کم کنی. گفتم خب من بهشون گفته بودم. بعد تازه اینجایی که اومدیم، حالا مبلغو نمیگم گفتنش درست نیست، اینطوریه که تا موقعی که بیمت کنن پول کمتری بهت میدن تا بیمه بشی اون موقع. بعد حالا اینکه کی بیمت میکننم یه بازی مشخصی نداره، اینطوری که 3 6 10 حالا هر چقدر که بستگی به خودت داره. درکه این دختره که من دیدم این همکارم گفت منو 10 ماه طول کشید بیمه کنن، حسابی هم حرفه‌ای و اینا، چون سابقه هم نداره تو کلش اینو فرو کردن که آره چون شما سابقه نداشتی به خاطر اون داره که ربطی نداره. من جای قبلی که کار میکردم منم 0 رفته بودم، سابقه نداشتم، قبلا اینجا کارآموز بودم رفته بودم. درسته که اولش بیمه نکردم، میدونم خیلی جاها این قانونو دارن ولی حقوقمو کامل بهم میدادن، دستی میدادن. حالا بیمه نکردن چون یه مدت بعد آزمایش میبودم ولی یه تاریخ مشخصی داشت، اگه ازت راضی باشی بعد 3 ماه بیمه میکنیم که دقیقاً این کار کردن. اینجا کمتر که میدن هیچی، تاریخ مشخصی هم واسه بیمه کردن ندارن، کارش هم تازه بیشتر جای قبلی نمیگم عالی بود، اونم مشکلات بد خیلی زیادی داشت که من در اومدم. ولی منظورم اینه که آدما واقعاً یعنی اینقدر بهشون جایگاه قدرت میدی، حالا از یه اندازه معیار اینقدر در نظر بگیرین تا بیشتر، تا میتونن سوء استفاده رو میکنن. خب من این همه ساعت وایسادم، اگه من کارآموزم دیگه نباید کارهای شما رو من انجام بدم، عجب اونو بهم میسپارین. خب من دارم کارو انجام میدم دیگه، ساعتم تموم شده، واسه چی بمونم؟ مگه ماها آدم نیستیم؟ زندگی شخصی نداریم؟ نمیدونم چرا تو ایران اینطوری شده که وقتی یه جا میری کار میکنی پول خیلی ناچیزی بهت میدن که حتی نمیتونی باهاش لباس بخری، در ازای این توقع دارن که سپاسگزارشون باشه، جلوشون سجده اینو بکنی، بعد 24 هم اونجا بمونی. البته من میدونم چرا، دلیلش خیلی از دوستان عزیزی هستن که به هر قیمتی حاضرن کار کنن. میدونم خیلی مشکل مالی دارن ولی به نظر من آدم با عزت نفسش رو رعایت کنه، چون اون حرکتی که میکنن یه سریا به هر قیمتی آوانس میدن، نه تنها به ضرر خودشون میشه، به ضرر خیلی بعد از اونا میشه. یعنی بقیه همون توقعات بیجا رو دارن، چون اینطوریه که عجب فلانی این کارو کرد تو هم باید بکنی یا اون یکی هم باید بکنه. خلاصه اصلا خیلی ناراحت شدم، یعنی اینطوری بخواد پیش بره من نمیمونم اینجا. به نظر من اون مبلغ، بازم میگم قبلا هم گفتم بازم اینو تاکید میکنم، اون مبلغ ارزش اینو نداره که به آدم توهین بشه، اصلا ارزششو نداره. حتی اگه پول بیشتری هم بهت بدن، از من به شما نصیحت، حتی اگه پول خیلی بیشتری هم به شما بدن، اگر که بهتون احترام نمیذارن از اونجا در بیان. حالا من این اولین بار بود، دیروز اینطوری رفتار نکرد، بعد از اینم میخوام همون سر تایمم در بیام. اگر که ببینم باز از این توقعات بیجا دارم، خلاصه اینجا رو هم ترک خواهم کرد دیگه. چی دیگه گفتم یه آپدیت بدم بهتون تا ببینیم بعدن چی میشه.
برم خونه الان نهار بخورم، خستم. خودم سعی کنم خودم آروم کنم و یه خورده درس بخونم، عصر برم کلاس زبان اگه تونستم. چی دیگه؟ فعلا. در راستای توضیحات قبلی اومدم بگم که من یه جای جدید که رفتم اینجا رو امتحان کردم و از اینجا استفاده دادم. ماجرای بی پایان من از استعفاهای بی پایان. شرایطش واقعا بهتر نبود تو یه سری جهات. چرا؟ نور چطوریه؟ هم ببندم بهتره. از یه سری جهات چرا بهتر بود، از یه سری جهات بدتر بود. رفتم حالا یه هفته امتحانی، دیدم نمیارزه. آخرش هم زنگ زدم به کارفرما، گفتم متاسفانه من نمیتونم همکاری داشت باشم. بعد کارفرما خیلی جالبه، موقعی که هستی قدرتون نمیدونم، موقعی که میخوای بری تازه یادش میفته او نیروی خوبیه و اینا، از دستش ندید. گفت چرا؟ گفتم خب شرایطتون اینطوریه، مثلا شرایط کاری قبلی من از اینجا بهتر بود. اونجا مثلا سر 3 ماه بیمه میکنن. گفت ما هم سر 3 ماه بیمه میکنیم. گفتم نه، شما گفتین که بین 3 6 10 مثلا ممکنه طول بکشه بستگی به کارت. آره ولی خب اگه کارت خوب باشه سر 3 ماه بیمه میکنیم. گفتم نه دیگه، اونجا چیز قطعی بود، اینطوری نبود که حالا اگه فلان، هم نمیدونه که. بعد اینم بهشون توضیح دادم، گفتم که محیط کار قبلی این کسی که بیمه میشد و بیمه نمیشد یک اندازه حقوق میگرفتن، فقط فرقشون همون بیمه بود. شما چند میلیون تومان تو این چند ماه میخوای کمتر بدی. بعد بچه‌ها کارش سنگین بوده، یعنی رستو میکشید. مثلا محیط کار قبلی نمیگم خیلی آسون بود، ولی طوری بود که میتونستی کاراتو سریع جمع کنی، بشینی حالا کارهای خودتو بکنی، زیاد بهت کاری نداشتن. ولی اینجا اینطوری نیست، یعنی قیرون به قیرون اون حقوقی که بهتون دادن از حقوق خودت کشن. دیدم نه نمیشه دیگه. نمیدونم کولر نباید روشن بشه، محدودیت هست، نه که نباید ولی خب زیاد نباید روشن بشه، یا نمیدونم یه سری خدمات که جای قبلیم برام رایگان بود، مثلا همون آزمایش دادم و اینجور چیزا، اینجا رایگان نباید پول میدادی مثل یه مریض عادی. آره متوجهم، اگه جایی باشه که تعداد نیرو زیاد باشه، هر کسی بخواد بیاد آزمایش بده و اینا، هزینه‌اش زیاد میشه. ولی دیگه جایی که چند تا دونه نیرو داره، این هم داریم کار میکنیم، به نظرم حقمونه که یه سری امکاناتو داشته باشیم دیگه. خلاصه اونم کنسل. بعد دیگه چی بهتون میگم، اون سختگیریشون بابت گوشی و نمیدونم تایم استراحت دقیقا ما یه رو باشه و اینا، هر جوری حساب کتاب کردم نه نمیارزه. من خسته کوفته برم سر کار به خاطر مبلغ ناچیز که اونم آیا الان بیمه میکنن، کی بیمه میکنن. صدام گرفته. بعد بیام خونه خسته کوفته، تا من مثلا حالا روزایی که شیفت صبح باشم تا برسم خونه میخواد بشه ساعت 4، حالا یه خورده استراحت کنم و اینا میخواد بشه ساعت نمیدونم 5:30 6. به نظرم منطقی نم. میدونم همه جا همینطوریه، ولی من از جای قبلی در اومدم که شرایط بهتری پیدا کنم، حالا یا میشه یا نمیشه. به نظرم اینکه آدم ناچارانه یه چیزی رو قبول کنه درست نیست، میشه منتهی به یه چیز بدتر میشه. انگار از چاله در اومدم میفتم تو چاه. خلاصه اونجام در اومدم ببینم یه جای بهتر پیدا میکنم برم، اگرم که نه فعلا هستیم دیگه. گفتم یه آپدیت بدم بهتون بابت اتفاقاتی که این مدت افتاد. حالا عصرم کلاس دارم، بازم براتون سعی میکنم ویدیو بگیرم. الانم میخوام برم کلاس، چند دقیقه زود رسیده بودم گفتم ویدیو بگیرم. چی دیگه؟ فعلا سلام بچه‌ها، چطورین؟ امیدوارم که حالتون خیلی خوب باشه. امروز الان این ساعت کلاس داشتم، کلاس دوم، ولی حسش نیست برم. حالا بد نیستا، ولی دارم خود بپیچونم. گفتم ببرمتون بیرون از بازار، اینا خورده فیلم بگیرم، تو شب خوشگل میشه. بازار محلیمون رو بهتون نشون بدم، یه خورده هم به کارام برسم، بریم که با هم همراه بشیم. فعلا
بدم. البته 3 تا کتاب سفارش داده بودم، اون هفته بعد میرسه. حالا واسه اونم شاید ویدیو گرفتم، میگم باید انباکسینگش کنیم. دستتون باش اتکت نخوریم. این دوتا دیده میشه. این شب بخیر غریبه است. این کتابم اطلس دل برای نشر مونه. خب نوشته برنه براون. اینم نویسنده‌شو اگه درست بگم نویسنده‌ش آمریکاییه، مکایا بیگالت یا همچین چیزی اگه اشتباه نگفته باشم. حالم سبکم. خب اول راجع به این کتاب توضیح بدم. من تعریف این کتاب رو خیلی شنیده بودم واقعیتش، با اینکه همونطوری که مشاهده کنی یه عالمه کتاب دارم، 90% هم نخوندم، ولی نتونستم مقاومت کنم، گفتم بگیرم داشته باشم انشالله که میخونم. این کتاب راجبه یه خواهر برادره که اسم خواهر لیدیاست، اسم برادرم لوکاس اگه اشتباه نکنم. لیدیا از لوکاس مراقبت میکنه. لوکاس یه جوان خیلی خجالتی و اصلا با اجتماع نمیتونه ارتباط برقرار کنه. اینا 10 سال پیش مادرشون از دست دادن. لیدیا هم بابت همین موضوع کلا زندگی خوشو وقف برادرش کرده لوکاس، و توی خونه که بهشون ارث رسیده توی جزیره کنار دریا اونجا زندگی میکنن. و چون که هیچ ارتباطی با جمع ندارن، تمام زندگیشون یعنی بیشتر وقتشون سپری میشه به مرور خاطرات گذشتهشون، خاطرات بچگیشون و اتفاقاتی که قبل از اون افتاده. و ماجرای خانواده با اومدن یه دونه غریبه کاملا زیر و رو میشه، یعنی طوری که زندگیشون اصلا مثل سابق نمیشه. این غریبه یه روزی از کشتی پیاده میشه و با لیدیا ارتباط برقرار میکنه و این غریبه طوری از این خانواده اطلاعات داره، رفتارشون، تمام خاطرات کودکیشون رو میدونه که لوکاس فکر میکنه که این همون برادر کوچیکشونه که توی نوزادی مرده و تناسخ پیدا کرده تو قالب جسم این مرد جوان، چون این مرد همه چیز اینا رو میدونه. و لیدیا که شیفته این مرد شده بوده ولی در این حال بهش مشکوک بوده، مجبور به یه تصمیم میشه، یه تصمیم سخت که از خونه زندگیش جدا بشه و جزیره رو ترک کنه تا بتونه اطلاعات کسب کنه، حالا تا جایی که من میدونم. این کتاب تو دسته رمان‌های ترسناک و رمزآلود دسته‌بندی میشه. پشتشم براتون بخونم. نوشته که نحوه تصاحب و از دست دادن چیزها در زندگی خیلی عجیب است. آدم‌ها امروز مال تو هستن و فردا نه. مکان‌ها و حتی خانه‌ها امروز به شما تعلق دارن و فردا نه. و همینطور خاطرات. شاید شما هیچ خاطره‌ای از پرنده و قطار نداشته باشید و بعد ناگهان مجذوب خاطره‌ای عشقی سراسر دروغ می‌شوید و همه جا پر از قطار و پرنده می‌شود. نزدیک اینو من 420,000 تومان ناقابل خریدم قیمتش توی شهریور ماه دیگه، اواخر شهریور دیگه، شهریور ماه 403 قیمت 420 تومنه. حالا یه ماه بعد اینو چند بشه نمیدونم. این از این کتاب. بریم سراغ کتاب بعدی. خب کتاب بعدی اطلس دل برای برنه براونه. برنه براون توی این کتاب سعی میکنه که گستره پیچیده‌ای از عواطف، رفتار و افکار ما رو به تصویر بکشه که از تجارب ما به دست میان و با یه زبان خیلی دقیق و فکر شده به ما کمک میکنه که درک بهتری از این احساساتمون داشته باشیم و بتونیم بهتر برای دیگران توضیحش بدیم. من قبلا از این نویسنده کتاب دیگه هم خونده بودم به اسم موهبت کامل نبودن. ببینم کجا گذاشتمش. اینجا باشه.
این کتاب ها بیشتر توضیح روانشناسی هست. حالا یه بخشی از این کتاب بخوام بخونم از پشتش. اینطوری نوشته که در خانواده من درباره هیچ چیز، واقعا هیچ چیز صحبت نمی‌شد. احساسات، ترس‌ها، بلوغ، مسائل مالی یا خویشاوندانی که با مشکلات مختلف از جمله مشکلات روانی درگیر بودن، به نظر می رسید همه آدم‌ها از جمله خود من نومیدانه در پی ارتباط بیشتر با زندگی خود و دیگران بودند، ولی کسی راهش را بلد نبود. شاید پیدا کردن یک زبان مشترک و راهی برای شناخت و درک عواطف انسانی می توانست چاره‌ساز باشد و یادمان بیاندازد که می توانیم دوست داشتن خودمان را به راحتی دیگران ترجیح دهیم و در این حال روابط خود را بهبود بخشیم. خب فکر کنم با این متنی که از پشتش خوندم کاملا مشخص باشه من چرا این کتابو خریدم. یه تیکه دیگه از پشتش رو بخوام بخونم، توضیحی که راجع به کتاب داده اینه که زمانی که احساس می‌کنیم در زندگی گم شده ایم، اولین واکنش غریزی ما یافتن مکانی امن برای آرامش روح و روانمان است. مکانی در عالم درون. گم شدن تلنگری است برای ایجاد دوباره ارتباط، برای برقراری ارتباط معنادار با دیگران. در وهله اول باید با خودمان ارتباط برقرار کنیم و برای این کار باید درک مشترکی از زبان احساسات و تجربیات انسانی داشته باشیم. من این کتاب رو خریدم. قبلا هم این کتاب ازش خونده بودم. با حافظه ماهیباری که دارم خیلی درستابی یادم نمیاد، ولی همونطور که از اسمش معلومه موهبت کامل نبودن و میتونیم ببینیم یا نه، درباره به آغوش کشیدن خودمون با وجود تمام نقص‌هایی که داریم. حالا این یکم ازش تعریف شده بود، گفتم بگیرم تو حوزه فکر کنم توسعه فردی اینا بشه ازش استفاده کرد. امیدوارم که کتاب خوب باشه. حالا میخونم میام بهتون بیشتر توضیح میدم. اینم چند خریدم، قیمتشو بگم. کجا؟ آها، اینم 240,000 تومان. 240,000 تومان. این دوتا کتابی بود که این سری خریدم. من اسمشون کامل میافته یا نه. خلاصه فعلا همین. گفتم ویدیو آنباکسش رو بذارم تا امیدوارم خوشتون بیاد. فعلا